سیوم به طهارت نماز خوانی، بعدم به یادت بیاید از سر میخوانی. اگر به طهارت یکی میشود انسان که به طهارت نماز میخوانه، بعدم به یادتان که زد از سر خوانینش، تنها گذار باشین. یکی اگر امام به طهارت نماز خلق خوانه، بعدم به یادش هم که زنه، دیگه خلق نگرد، نماز خلق درست شدگی است، خودش الهیده نماز شخوانه. اگر همین حالت در کسی که رخ داد، صورت مسئله همینه. چهارم، سلام کردن را با زبان ثوابه یا بده است. شما سلام با کسی که از برادرای مسلمانتان سلام میکنین، خوب به دست سلام کنین، خوب به زبان سلام کنین، هر دوش از سنتای پیامبرمون هست. در هر دو اونها شما البته ثواب میگیرین. آدم‌های مستی که از دنیا میگذرند، چرا جنازه میخوانید یا میخوانند؟ در اصل ما چندین آدم‌های مست جنازه خواندیم، چندین آدم‌هایی که از گیرین مرده بودن جنازه خواندیم، لیکن همونها فرزندهای قوم ما بودند، فرزندهای کسانی بودند که در همین پهلوی من نماز میخوانند. از ما خواهش کردند که نماز هم را خوانده دهید. اگر من نمیخواندم دیگر کس میخواندش. امروز یک شرایطی شده است که یعنی اگر چی من ردم کنم بگم همین انسان ایمان ندارد، حالا که من 10 دلیل دارم که آدمی مست از دنیا میگذرد، یا آدمی که از گیرایی کشیدن میگذرد، یا در راه دزدی میگذرد. اینا نفرهایی هستند که اگر تمام مولوی های دنیا جنازه ش خوانند و ایمان ندارند. سوم، هنگام راه گشتن، کار کردن یا در جایگاه خواب سوره یا صلوات خواندن ممکن است؟ التماس با سوال ما امروز جواب گردانید. بله برادر عزیز، چی در راه باشین، چی سواره باشین، چی پیاده باشین، چی خواب باشین، شما می توانین که آیات های قرآن، صلوات هایی که بر حبیب خدا می فرستین خواندن گیرید، روان کردن گیرید، باب که ندارد. حتی اگر شما به طهارت هم که باشید، شما می توانین که فقط به طهارت تپیدن گوییم با قرآن اجازت نیست. لا یمسه الا المطهرون. مثلا این قرآن کسی میساز کردن نمیتواند تا اگر صاحب طهارت نباشد. لیکن به طهارت شما میتوانین که چیکار کنین؟ آیات های قرآن خوانین. خواهش دارم همین سوالم برای من جواب گو که هر دو مثال گویم دو رفیق بودند که با یکدیگر این عمل زشت در پنهانی انجام میدادند. داملا چیکار کنیم؟ اگر توبه کنیم از صدق خدا ما را میبخشد یا نمیبخشد؟ از صدق توبه کنیم دادر عزیز، خدا میبخشتان. خداوند این عیبه که هم شرمندگی و دنیا و آخرت است، اگر تو از صدق توبه کنی خداوند روز قیامت این عیب تو را پرده پوش میکنه، برای کسی خبرش نمیدهد، به شرطی که اگر تو از صدق توبه کنی دادر عزیز. این عملها در برادرای عزیز و گرامی نزدیک نشوید. این عملها در کسانی نزدیک میشوند که خدا را نمیشناسند، بر حبیب خدا محبت ندارند، ایمان ندارند، توفیق ندارند. آدم ایماندار و آدم خدا ترس و آدم مسجدی اگر به این عمل چنگ زند، حساب کنید که عذاب شما 10 چند و 100 چند در پیش خدا است. نمازهای قضایی گذشته را با سوره خواندن لازم یا اینکه بی سوره اگر 4 رکعته باشد؟ این چنین نماز ویتری واجب. سوره های نمازهای قضایی گذشته را مثل خودش خوانید. همون 4 رکعتش 2 تا به سوره 2 تا بی سوره، 3 رکعته ها را 2 تا به سوره 1 تا بی سوره، چه از ویتر واجب هم که باشد. فقط اینجا در به سوره گفتن زمانی که آدم میگه اگر یادش قضایی دارم، مقصد سال گم کردگی است، وقت گم کردگی است، اینجا بعد خدا رحمتش کند صاحب فتاوای خلاصه را میگه که به سوره خوانند. اگر مثال زیاتی هم که خواندن، همه وقت نماز نافله به سوره می شود، زیاتی خوان از نافله حساب می شود. این هم در پیشگاه خدا باز گویم که فضیلت و بزرگی این آدم بلند می کند.